سلام دوستان عزیز، به کانال من خوش اومدید. چی بهتر از یک صبحانه مقوی و فوری؟ تا انتهای ویدیو همراه من باشید. اینم دختر کوچولوی منه که دولوپی داره پنکیکاشو میخوره. تخم بلدرچین یک بمب ویتامینی و تغذیه‌ایه که بسیار با ارزش و سالمه و نسبت به تخم مرغ عادی 5 برابر فسفر، 7 برابر آهن، 6 برابر ویتامین B12 و 5 برابر ویتامین B2 داره و منبع غنی اسید چربی امگا 3 هستش که برای تقویت هوش و حافظه بسیار مفیده و کلسترول بسیار پایین داره. شما میتونید با استفاده از چاقو برش بزنید یا مثل من با نوک چاقو آروم ضربه بزنید اگر میخواید که اینا رو برای تخم مرغ عیدتون نگه دارید. و بعد از اینکه یه سوراخ کوچک ایجاد کردیم با استفاده از سیخ چوبی محتوای اونو خالی میکنیم. میگم که این کار کاملا سلیقه‌ایه. اگه دوست داشتید همیشه به قول معروف نذاریم که لحظه آخر همه کارامونو بکنیم. من همیشه جلو همه چیزامو آماده میکنم. برای پنکیک ساده ما نیاز به یک قاشق غذاخوری شکر داریم. من شکر دانه ریز استفاده کردم و کمی وانیل و 3 قاشق غذاخوری آب اضافه می کنم و 2 قاشق غذاخوری از گلاب استفاده می کنم، چون گلاب گرمی خوبی به پنکیک میده و سردی آرد رو کم میکنه. گلاب خواص ضد میکروبی، مسکن و آرامش بخشی داره، مخصوصا برای سرفه. کمی نمک دریا اضافه میکنیم که خودش حکم نگهدارنده داره. با استفاده از ویسک دستی شروع میکنیم به هم زدن. البته اگه شما دستگاه دارید میتونید با دستگاه هم بزنید، هیچ فرقی نمیکنه. در دو حالت همون پنکیکی رو که میده شبیه هم خواهد بود در انتها نتیجه کارمون. به جای آب از شیر هم میتونید استفاده بکنید. من شروع میکنم به اضافه کردن آرد کم کم. 1-2 قاشق میریزم، هم میزنم و غلظت رو چشمی کنترل میکنیم. بعضی آردها سنگین ترن و بعضی آردها سبک ترن، برای همین من گرم خاصی رو اینجا ذکر نمی کنم. بازم احساس میکنم که باید آرد اضافه بشه، قاشق 3-4 هم میریزم و بعد باز نگاه میکنیم که ببینیم غلظت به کجا رسید. باید غلظت به حدی برسه که بعد از اینکه کمی از این ماده رو بالا میگیریم و میچکنیم یه ردی میمونه که بعد از 3-4 ثانیه از بین میره. یعنی نباید خیلی شل و نباید خیلی سفت بشه. البته روغن هم یه قاشق غذاخوری ما باید اولش اضافه میکردیم. ببخشید که من اینجا اضافه کردم ولی خب اشکالی نداره. الان میبینید باز شل شد و کمی آرد اضافه میکنیم. سعی کنید خوب هم بزنید که تمام مواد با هم دیگه فولد بشن و در هم ادغام بشن. بهتره از یک ماهیتابه نسوز گرانیتی استفاده کنیم. با شعله کم شروع به کار میکنیم. البته اولین پنکیک نیاز داره که دمای این ماهیتابه کاملا بالا بره. من اینجا این ویدیو رو یه خورده تقطیع کردم و الان گرم شده و مقداری رو با ملاقه میریزیم. در اینجا میبینید که با سرعت بالای ویدیو شروع میکنه به حباب انداختن و زمانی که تمام حبابها ترکید و تماما یه دست یه رنگ شد ما اونو برمیگردونیم تا اون طرفش هم پخته بشه و الان آماده هستش. میتونید به صورت کامل هم پهن کنید که خیلی سریع و فوری این کار انجام میشه و سپس برش های عرضی و طولی میزنیم تا تقسیم بشه. این خیلی راحت تره تا دونه دونه بیایم گرد بندازیم. بستگی داره که کوچولوتون از چه خوشش بیاد. برای نمونه شکلاتیش ما همون 2 تخم مرغ که میزنیم تقریبا 1 قاشق نصفی پر شکر اضافه میکنیم و 1 قاشق چایخوری پودر کاکائو اضافه میکنم و اینجا من از آب تنها استفاده میکنم. 1/4 لیوان کافیه. سپس از همون 1 قاشق روغن استفاده میکنیم، نه بیشتر. نمک هم که همون 1 وشگون کافیه واسه کارمون، مثل پنکیک ساده. و شروع میکنیم مواد رو با هم دیگه مخلوط میکنیم و دوباره مرحله آرد که چشمی اضافه میکنیم. خیلی سخت نگیرید، 1 نصف قاشق این ور اون ور اتفاقی نمیافته.
اگر به تازگی با کانال من آشنا شدید، من ملودی هستم و در زمینه‌های مختلف هنری فعالیت دارم. لطفاً کلید سابسکرایب یا اشتراک رو بزن و زنگوله کنار اونم فعال کن تا هر زمان ویدئوی جدید گذاشتم از اون مطلع بشی. کم کم اضافه می‌کنیم و هم می‌زنیم تا ببینیم نتیجه به چه صورتی در میاد. هنوز خیلی شله و باز هم نیاز داریم، ولی خب بهتره کم کم اضافه بشه که کاملا بتونیم مواد رو کنترل کنیم و حل بشه در هم دیگه. اگر محتوای ویدئوی آموزشی من رو دوست داشتید، لطفاً کلید لایک رو بزنید تا ویدئوی من به افراد بیشتری پیشنهاد بشه و انگیزه بیشتری برای ادامه کار خواهم داشت. If you like my video, please press the like button and leave a comment in the comment section. Thank you. الان این غلظت کافیه. میبینید وقتی نقشو میریزم بعد از 3-4 ثانیه محو میشه. ما میتونیم اونو گرد کوچولو یا کاملا بزرگ در ماهیتابه بذاریم و برش‌های طولی عرضیمون رو بزنیم. پنکیک ما آماده شد. مقداری شکلات تخته‌ای توی قیف میریزم و من توی آب جوش گذاشتم که آب بشه. شما میتونید تو مایکروفر بذارید یا ماریش کنید، هیچ فرقی نمیکنه. و یه ذره ظریف برش میزنم، حتما 45 درجه هم برش میزنم چون به نظر من قشنگتر طراحی میشه و شروع میکنم به چرخوندن به صورت آزاد. طراحی خاصی نمیخوایم بزنیم. Don't forget to press the subscribe button and hit the bell. تا شکلات نرمه، ما این دونه های انار رو روش قرار میدیم که اشتهای کودکمون رو تحریک کنه و دوست داشته باشه که مرتب بخوره. همونطور که میبینید بافت کار خیلی نرم هستش و به خاطر نازک بودنش کاملا پخته شده و هیچ خامی در اون نیست. بافت شکلاتیش این بود و بافت ساده‌ش هم همینطور که میبینید خیلی نرمه. ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. امیدوارم در ویدیوهای بعدی شما را ببینم. Thanks for watching. I hope to see you in the next video. Love you. Bye bye. قربونش بشم من. اول از دونه های انار شروع میکنه، وسطش یه گاز از اون میزنه و یه گاز از این. امیدوارم کوچولوهای شما هم از این پنکیک ها لذت ببرن و قوی و سالم باشن.